کلبه چوبی منه که توی پارتای قبلی دیدید که داخل این کلبه چوبی رو کاملا بازسازی کردیم و الان نوبت بیرون این کلبه است. بیرون این کلبه کاملا داغون و قدیمیه و حتی من سعی کردم که جلو و بغل کلبه رو یه ذره بتونه کاری کنم که بعد سنباده بزنیم و رنگش بزنیم و تنها کاری که از بیرون ما انجام دادیم سنباده زدن چوبه، یعنی چوب ما آماده رنگه. ولی متاسفانه تا به امروز هوا اونقدر خوب نبوده که بخوایم کلبمون رو رنگ بزنیم، ولی رنگ مورد علاقه‌مون هم انتخاب کردیم. خب قبل از اینکه بریم سراغ رنگامیزی یه دونه درخت هست که ما رو خیلی اذیت میکنه و ایده‌ای که من در آینده دارم و نمیتونم با وجود اون درخت خشک و قدیمی انجام بدم و اون درختم دقیقاً اینه. بچه‌ها یه درخت قدیمیه و کاملا خشک شده و هیچ جوانه سبزی دیگه نداره و این درخت هم از داخل به احتمال 90% پوسیده است. بچه‌ها گوش بدید، از صداش هم معلومه درخت کاملا پوسیده است و این درخت باید متاسفانه قطع بشه که بتونیم از چوبش هم به عنوان هیزم استفاده کنیم، همین که یه درخت پوسیده و قدیمی دیگه به دردمون نمیخوره چون که تمام شاخه‌هاش هم خشک شده و هر چند هفته یک بار هم میفته روی کلبه ما. و بعد از اینکه این درخت رو ما بریدیم میتونیم بریم برای بازسازی کلبهمون از بیرون و ایده‌های خفنی که من میخوام روی این کلبه از بیرون اجرا کنم. لیتس گو. حالا برای قطع کردن این درخت به چه چیزی نیاز داریم؟ به یک انسان کاملا اسکل، یه نرده خیلی بزرگ و 2 عدد اره برقی حرفه‌ای برای قطع کردن این درخت و علاوه بر اون یه همسایه خیلی خوب که دقیقاً بغل خونه شما زندگی کنه و این درخت حتی اونم اذیت کنه، اونم بیاد بگه این شاخه‌اش خشکه هی میفته روی کلبه من و اینجوری مجبور بشه که بیاد کمکتون کنه. یعنی اگه این آیتما فراهم باشه درخت در عرض چند ساعت و خیلی راحت قطع میشه. پس بریم برای قطع کردنش. لیتس گو. In a king-size bed, tick of a clock, a stranger to my left. The neighbors gave me a side eye, like I was blind. و بله بعد از تقریبا 2.5 ساعت بالاخره تمام شدیم. اینم از نتیجه کار. وای آقا درخت ما کلا زدیمش و این پایین صاف شده و بچه‌ها من این درخت از ریشه در نیاوردم با اینکه خشک شده. این کارو نکردم، دلیلش هم اینه که من دقیقاً میخوام اینجا از این به بعد وایسم و با تبر چوب خورد کنم. یعنی دقیقاً اینجا جایی میشه که من هر روز میام و البته هر روز که نه هر سری میام و چوب خورد میکنم و اینجا چقدر تغییر کرد. اصلا احساس میکنم اینجا خیلی جابازتر شده، خیلی باحالتر شده. دلیل اینکه ما امروز این کارو انجام دادیم و بعد از رنگامیزی این کار انجام ندادیم اینه که دیگه خودتون رو زمین رو ببینید. یعنی ما اگه اول رنگ میزدیم بعد میومدیم درختو خط بکنیم کلا رو کلبمون دوباره کثیف میشد. چقدر خاکره. هولی شیت. و واسه همین بهترین کار این بود که اول ما درختو قطع کنیم و بعدش بریم سراغ کلبمون. و این اتیکه چوبم اینجا خیلی خفنه. قشنگ اینو میشه به عنوان یه میز استفاده کرد. به نظرم خیلی باحاله. شاید هم واقعا همین کارو کنم. شاید همین اتیکه چوب به عنوان یه میز دقیقاً برای این بیرون استفاده کنم. و اینم از خرده چوبای ما بچه‌ها. این چوبای خود تنه درخته. اینجا رو ببینید. یه دونه قارچ هم اینجا داریم. ببینم توش چیه اصلا. خیلی کنجکاوم ببینم توش چیه که توش چیزی نیست. اوکی این قارچا ولی خیلی خوب میسوزن، یعنی واقعا برای آتش سوزی عالیه. بچه‌ها اینم از درخت ما. هولی شیت. ببینید چقدر فضا اینجا رو گرفته، اصلا باورم نمیشه. من دیگه فکر کنم به اندازه چند ماه هم اینجا آذوقه دارم. ولی خب تا قبل از اینکه هوا تاریک بشه بهتره که وقت از دست ندیم. و الان اولین کاری که باید بکنم اینه که این آتشخاله‌ای که همش رو زمین ریخته همه اینا رو باید جمع بکنم. دقیقاً این شاخ و برگا و خاکرهایی که اینجا هست همه رو باید جمع کنیم. کلبه رو یه ذره از بیرون نگاه کنید، یه ذره تمیزش بکنیم و آمادهش کنیم برای رنگامیزی. لیتس گو. آقا به به عجب آتیشی. و یه ذره من اینجا رو تمیز کردم. خودتون ببینید یه ذره اینجا تمیز شد ولی الان یه مشکلی داریم و مشکل ما هم اینه که من یه دستگاه جارو برقی دارم. جارو برقی میگن دیگه. و دود سرویس هم کرد. بچا کیسه جمع آوری زباله این جارو برقی من متاسفانه خراب شده و پاره شده. آقا خودتون ببینید دیگه. من نمیدونم این قسمت فکر کنم سوخته اگه اشتباه نکنم. اگه نسوخته باشه حتما به یه جای خورده و خراب شده. الان وقتی که جارو میکنم ببینید جورایی از تولید به مصرف شده. یعنی هر چی که من وارد این مخزن میکنم مستقیم میرسه بیرون و دقیقاً اینجاش هم بچا پاره شده بود ولی من با منگنه اینجا رو اوکی کردم. حالا این پشت میخوام با منگنه اوکیش کنم موقتا تا ما بتونیم موقتا تمام آتشخاله خرده چوب این قسمت رو جارو بزنیم و حالا بعدش میریم یه دستگاه نو میخریم یا چه میدونم یه مخزن نو براش میخریم ولی به احتمال زیاد یه دستگاه نو بخریم و تمام. آقا دستگاه جارو برقی ما رو تعمیر کردیم. به همین آسونی. الان یه تست هم بزنیم. بچه‌ها اوکیه. از بعضی از جاهاش یه ذره خرده چوب میریزه بیرون ولی این کاملا طبیعیه چون که جنس این از پارچه است و از پارچه معمولا یه ذره خاک و آتشخال خرده چوب میریزه بیرون. اوکی جارو برقی ما اوکی شد. بریم برای ادامه تمیزکاری اطراف کلبه. لیتس گو.
و تمام، قدم اول تمام شد. این درخت رو تونستیم ببریمش و اطراف کلبمون رو تمیز کنیم و آماده رنگ‌آمیزیش کنیم. حالا بریم سراغ قدم بعدی، یعنی سنباده زدن این بتوله‌ای که اینجا دارید می‌بینید، اونم با دستگاه سنباده جدیدمون. البته دستگاه سنباده نه، دستگاه پلیش. آقا لیتس گو، بریم که این سنباده‌ای که اینجا زدیم اینو دیگه تمامش بکنیم و کلبمون رو آماده رنگ‌آمیزیش کنیم. لیتس گو. و تمام. عجب دستگاه خفنیه بچه‌ها، ولی برگ سنباده 60 واسه همین خیلی سریع قشنگ چوب ما اصلا رنگش رو تغییر داد و خدا رو شکر اینجا رو صاف کرد. بعد این گوشه‌ها میمونه که اینجا رو بعد با دستگاه مخصوص دیگه سنباده بزنیم. و اینم از دستگاه سنباده مخصوص ما که مخصوص گوشه و اینجور چیزاست. خب تقریبا تمام شده. فقط یه تیکه چوب اینجا مونده که من این چوبم بعد با این ببرمش که رنگ زدیم صاف بشه و اصلا معلوم نشه که اینجا سنباده خورده. و اینم از نتیجه کار. اصلا خوب نشد بچه‌ها، چون که متاسفانه این قسمت رو قبلا چوبشو بریده بودن و اومده بودن شیراب از اینجا رد کرده بودن و الان یه تیکه از این چوبه من در حالی که می‌خواستم اینجا خط بندازم متاسفانه شکست، ولی خب اینجا رو میتونیم دوباره بتونه بزنیم. ولی اینجا عالی شد. این با این قسمت عالی شد. اینجا بد نیست، یه ترکی که حالا رنگ میره داخلش و این ترک رو پر میکنه. این قسمت هم به نظرم عالی شد. فقط میمونه اینجا یه سنباده بزنیم دیگه تمام میشه و تقریبا کار ما تمام میشه. میتونیم شروع کنیم برای رنگ‌آمیزی کلبه. البته قبل از رنگ‌آمیزی من باید اینا رو در بیارم بچه‌ها. اینا رو میخوام ببرم، از پشت درشون بیارم که حتی اون گوشم رنگ بزنیم و کلبمون دیگه پرفکت بشه. و تمام، کار سنباده کاری ما تمام شد. و اینو بهتون بگم که بچه‌ها من وقتی که داشتم داخل کلبه رو بازسازی می‌کردم، کلبه رو حتی از بیرون سنباده‌ام زدم و اگه الان اینجا رو اومدیم سنباده زدیم واسه این بود که اینجا رو بتونه کاری کرده بودیم. خب بریم سراغ مرحله بعدی قبل از رنگ‌آمیزی. حالا مرحله بعدی چیه؟ مرحله بعدی اینه که دقیقاً این گوشه‌های کلبه مثل اینجا رو با پیچ دوباره بریم یه ذره محکم‌ترش کنیم که یه ذره چارچوب کلبه محکم‌تر و سفت‌تر و یه جورایی باحال‌تر بشه و بعدش بریم سراغ رنگ‌آمیزی. پیچ‌گوشتی برقی ما هم که اینجاست، بریم برای پیچ‌کاری. آقا یه نکته خیلی خنده‌داری بچه‌ها. من الان مشغول کار کردن بودم و ببینید که من اسکل چیکار کردم. بچه‌ها اون تیکه کاشی که رو درخت بود من انداختم تو آتیش و الان یه مشکلی دارم. هر وقت که نزدیک این آتیش میشم و بوی دودش به مشامم میخوره، سرم کلا گیج میره. یعنی قشنگ انگار دارم میخورم زمین. یعنی واقعا فکرش نمی‌کردم که این قارچ اینجوری باشه، ولی اصلا انگار آدمو های میکنه. خیلی باحاله. ولی خب یه حس خیلی بدم بهم دست میاد. من عادت ندارم. خب بچه‌ها ما بیرون کلبه رو با پیچ حتی یه ذره محکم‌ترش هم کردیم. البته محکم که اصلا خب گفتیم این چوبایی که این اطرافش هستن یه ذره سفت‌تر بشینن رو جاشون و الان وقت اینه که دقیقاً اینجا زیر این سایبون این قسمت رو می‌بینید، مثلا این قسمت ایزوگامه. من گفتم که اینجا رو با چاقو بگیریم ببریمش تا این آخر و این قسمت که یک ذره شل شده رو می‌خوام الان با منگنه یه ذره سفتش کنم که دیگه بعدش بتونیم خیلی تمیز فقط رنگ‌آمیزی کنیم و دیگه اصلا نیاز نباشه که بخوایم در حین رنگ‌آمیزی این ریزه‌کاری هم انجام بدیم. و یه چیز جالب بذارید بهتون نشون بدم. بچه‌ها این یه تیکه از ایزوگامه و خودتون ببینید داخلش چه خبره. انبار عنکبوته. اصلا این معدن عنکبوت بوده. این فکر کنم رستورانشون اینجا بوده. این عنکبوتایی که اطراف این کلبه زندگی میکردن. اصلا من نمیدونم توی این خالیه، توش پره، توش چه خبره. ولی بذارید من این تیکه چوب بردارم ببینیم که توش چیه. افتاد پایین. آقا این لونه عنکبوتا میبینید بچه‌ها، توش هم پر از جنازه حشره است. هولی فاکینگ شیت. اینو من بذارم توی آتیش و روح حشرهایی که اینجا خورده شدن شاد. خودش روحشون شاد باشه. بریم. واه بچه‌ها لونه دومی هم در بیاریم. نگاه کن، اینم از لونه دومی. توی این پای سوسکو دارم میبینم. آره پای سوسکو، چه میدونم اعضای بدن چند تا حشره رو دارم میبینم. اینا میندازیم تو آتیش. یعنی هر وقت من نزدیک این آتیش میرم قشنگ سرم گیج میره. یه ذره انگار میخوام بخورم زمین. اوکی بریم قسمت هم تموم کنیم و دیگه فکر کنم برای امروز کافی باشه، چون که این درختی که ما زدیم قشنگ بره 2 ساعت تا 3 ساعت از وقتمون رو گرفت. بعدش من نزدیک به 1 ساعت اینجا رو من تمیز کردم، خورده کارا رو انجام دادم و دیگه هوام داره امروز کم کم تاریک میشه. رنگ‌آمیزی رو میندازیم برای فردا. دلیل نیست که ما بخوایم عجله کنیم و با اینکه ما از صبح زود اینجا هستیم ولی رنگ‌آمیزی رو بندازیم برای فردا بهتره که دیگه فردا پر انرژی فقط وقتمون رو بذاریم برای رنگ‌آمیزی این کلبه.
و تمام. یس آقا ما اینجا هم تونستیم اوکیش کنیم. یه مشکلی که من داشتم این بود که دستگاه منگنه من بعد از هر 2-3 تا منگنه گیر می‌کرد و هر سری بعد بازش می‌کردم، واسه همین یه ذره بیشتر طول کشید. و اینم از نتیجه کار. آقا همه جا صاف شد و الان ما خیلی راحت میتونیم این چوبی که اینجا هستم رنگ بزنیم و همه چیز دیگه آماده است برای فردا. فقط فردا یه ذره من باید این گرد و خاکای این قسمت رو چه می‌دونم تا عنکبوتا رو ببرم و دیگه تمام، دیگه آماده رنگ‌آمیزی هستیم. خب ما بریم داخل یه استراحت کوچولو بکنیم و فردا صبح زود آماده بشیم برای رنگ‌آمیزی اینجا. فردا میخوام توی یک روز کلا رنگ‌آمیزی اینجا رو تموم کنم. لیتس گو. فردا میبینمتون. صبحتون بخیر عزیزای دل. آقا ما امروز آماده رنگ‌آمیزیم. همه چیز آماده کردیم از دیروز. منم آمادم، پر انرژی، هوا خوبه، هوا روشنه، خیلی هم عالی، اصلا سرد نیست، همه چیز عالیه و بدون معطلی بریم برای رنگ‌آمیزی و این کلبمون از این دیزاین قدیمی به یک دیزاین کاملا شیک و مدرن تبدیلش کنیم. لیتس گو. و بله آقا اینم از رنگ کلبه ما از بیرون. بچا قراره که رنگشو قرمز بزنیم با یه دیزاین سفید خوشگل که کلبمون دقیقاً مثل کلبه‌های خفن و خوشگل و نقلی توی سوئد بشه. و بریم اول از همه رنگو میکس بکنیم. یعنی میکسر سیار. از من تا حالا رنگ‌آمیزا بهم میخندن، ولی به نظرم اینجوری کافیه دیگه. بعدش آقا ما همیشه یه ترفند یاد گرفتیم، البته روی بطری روغن بود فکر کنم. دوبار میزنی اینجوری که این بریزه پایین و بعدش بریم درشو باز کنیم. لیتس گو. بریم رنگمون رو آماده کنیم. البته اگه باز بشه و شروع کنیم به رنگ‌آمیزی. یعنی رنگ‌آمیزی این کلبه خیلی طول کشید. دلیلش هم اینه که یا برف میومد یا بارون میومد یا اصلا هوا مناسب این کار نبود و خیلی خوشحالم که امروز دیگه بالاخره میتونیم کلبمون رو رنگ بزنیم. اینم از رنگ ما، خیلی رنگ قشنگیه. بریم آمادهش کنیم و شروع کنیم. لیتس گو. بدون معطلی. اینم بذارم اینجا. راستی بچه‌ها یه دونه برس خیلی بزرگم من گرفتم که این قطرش تقریبا فکر کنم یه چیزی هولوش 14 یا 18 سانته. البته فکر کنم 18 سانته و این خیلی باحال. این کارمون خیلی راحت میکنه. با این خیلی راحت میتونیم کلبه رو قشنگ از بیرون رنگ‌آمیزی کنیم. خب آقا بریم اولین تیکه رو رنگ بزنیم. این کار اصلا برای من انگار یکی دعا نوشته بود، انگار جادو بود، انگار مثلا طلسم بود. اصلا نمیرسیدم که اینجا رو رنگ بزنم و امروز بالاخره داریم این کار رو انجام میدیم. به رنگ قشنگی، دوستش دارم خیلی. دقیقاً همون رنگیه که توی سوئد و نروژ این کلبه کوچیکاشونو و حتی خونه بزرگشون همین رنگ میزنن. خیلی باحاله. یه تیکه دیگه برای اینجا. چه میکنه این بابرا. گند زدم. همین اول کار کلی رنگا رو ریختم رو زمین. خیلی من دوستش دارم، خیلی قشنگه. البته شما تازه شروع کردیم. این رنگ اگه خشک بشه هنوز قشنگتر میشه و در کل رنگ مورد علاقه منه. من خیلی اینو دوست دارم. بریم کلبمون رو کلا رنگ بزنیم و منم از قصد از این قسمت شروع کردم. دلیلشو بعداً بهتون میگم. لیتس گو. و تمام. یس آقا اولین سمت کلبه ما تمام شد. خیلی رنگش قشنگه. یعنی من هر چقدر از قشنگش بگم واقعا کم گفتم و یکی از بهترین حسا من الان دارم، چون که من قبل این کلبه رو دیدم و الان که دارم میبینم یه رنگ جدید اومده روش، چه میدونم یه لایه جدید اومده روش، اصلا بهم احساس زندگی میده. اصلا خیلی احساس خفنیه و خیلی باحاله. من ازش راضیم، خیلی خوبه. بریم اون ورش هم بزنیم، بعد بریم سراغ عقبش و جلوش پشت و جلوی کلبه و بعدش بریم سراغ گوشه موشه ها و بعدش بریم سراغ رنگ سفید که رنگ سفید قراره دقیقاً بچه‌ها نگاه کنید دقیقاً بیاد روی این چوبه. واسه همین ما اینجا رو خالی گذاشتیم و خیلی قشنگ میشه. بهتون قول میدم تا آخر ویدیو رو نگاه کنید، اصلا خودتونم برگاتون میریزه. لیتس گو. بچه‌ها یه تیکه رنگ از این بالا دقیقاً افتاد رفت توی دهنم. یعنی تو دهنم خدا رو شکر نرفت، دهنمو سریع بستم قشنگ اینجا لبمو گرفت. واه به زور تمیزش کردم. خب بچه‌ها دو طرف کلبه ما تمومه، فقط جلو و عقبش مونده. الان بریم سراغ جلوش. لیتس گو.
خب آقا رسیدیم به بدترین و واقعا چرت‌ترین قسمت این کلبه و دقیقاً این پشت من اصلا جا ندارم. ببینید این من اصلا تا اینجا بیشتر نمیتونم برم. اصلا برام سواله که من چطوری اینجا رو میتونم رنگ کنم. اگه اینجا وایسم از این ورم بزنم میشه، ولی خیلی کار سختیه. کاش میشد یه جوری اینا رو باز کرد. حتی همسرم بهم گفت میتونی باز کنی، هیچ اشکالی نداره، ولی واقعا کار سختیه. اصلا آره بچه‌ها بازش کنیم خیلی راحت‌تر میشیم. بریم نرده رو باز کنیم، خیلی بهتره. اصلا اینجوری اصلا با عقل جور در نمیاد. آقا ما داریم نرده این قسمت همسایه رو باز میکنیم. کاری که معمولا دزدن انجام میدن، ولی خب این از قبل بهم گفته بود که اوکی اگه میخوای باز کنی، چون بهش گفته بودم میخوام رنگ بزنم. همین امروز اتفاقا اینجا بود دید دارم رنگ میزنم، گفت اوکی اگه نمیتونی بیا اینو باز کن، بیا از حیاط خونه من بزن. و تمام آقا ما اینو باز کردیم. اوکی فقط پایینش بسته است. تمام اوکی الان میتونیم بریم وارد حیاط خونه همسایه بشیم. خب آقا به بچه‌ها این مشکلمون هم حل شد. خدا رو شکر که به ما این اجازه رو داد، وگرنه اصلا من اگه نمیتونستم بیام اینجا اصلا نمیتونستم رنگ بزنم این قسمت‌ها. این واقعا یه کار نشد میشد دیگه. لیتس گو بریم شروع کنیم. بچه‌ها یه نکته هم که می‌خواستم بهتون بگم، رنگ چوب این قسمت سیاهه. من واقعا دلیلش رو نمیتونم بگم که چرا این قسمت سیاه شده، ولی قسمت‌های دیگه چوب رنگش اوکی بوده. حالا شما اگه میدونید حتما برام تو کامنت‌ها بنویسید. خیلی کنجکاوم ببینم که چرا اینجا باید سیاه باشه. بچه‌ها رنگ پشت کلبم تقریبا تمام شد، ولی خب فقط تقریبا، دلیلش هم اینه که رنگ ما تمام شد. یعنی رنگ ما تمام شد ولی رنگامیزمون تمام نشد. آقا خودتون ببینید بچه‌ها قشنگ همه جا شما رنگ زدیم، فقط این یه تیکه پایینی مونده، حتی پایینش هم رنگ زدیم و متاسفانه رنگ ما تمام شد. هولی شت. این بده، این خیلی بده، چون که امروز هم یک شنبه است، همه جا تعطیله، اصلا هیچ جا نمیتونیم رنگ بخریم و نمیدونم دیگه بعد چیکار کنیم. بعد سفارش بدیم که اونم فردا پس فردا میرسه به دستمون. این بده. خب آقا ما گیو اپ نکردیم و قوطی رنگو من آوردم بچه‌ها با یه برس خیلی کوچیک. من تا آخرین قطعه رنگو استفاده کردم و اینجا رو تمومش کردیم. یس لیتس گو. حالا بعضی از جاش خیلی پرفکت در نمیاد، ولی از اونجایی که پشت هست و آدم دید نداره بهش، حتی همسایه ما هم دید بهش نداره، فکر کنم همینجوری بذارمش. ولی یه مشکلی که ما داریم اینه که نگاه کنید بچه‌ها پشت کلبه همسایه ما رنگش رفته و الان دارم فکر می‌کنم که ما بریم در کل یه قوطی رنگ بخریم و من برای این رنگ بزنم، چون این پشته فکر نکنم خودش دیگه رنگ بزنه. مثلا میگه که اوکی من که دید ندارم برام مهم نیست، واسه همین من رنگ بزنم بهتره. ولی خب اونو دیگه امروز نمیتونیم انجام بدیم، بعد بذارم چند روز دیگه این کارو براش انجام بدم. هم از یه طرف خوشحال میشه، همین که حیات خونه ما خیلی قشنگتر میشه. خب آقا کار ما با رنگ قرمز تمام شد. به عجب کلبه‌ای، خیلی خفن شده. من به شخص خیلی دوستش دارم، خیلی باحال شده. و الان بچه‌ها وقت رنگ سفیده. وای اگه این دود البته بذاره، دود آتیشه. بچه‌ها رنگ سفید ما می‌خوایم دقیقاً اینجا روی چارچوبا و روی پنجره درب کلبمون انجام بدیم. به نظر من اگه اینجا رو سفید بکنیم و خود کلبم که رنگش قرمزه خیلی خفن میشه و دقیقاً مثل کلبای توی سوئد میشه. آقا جیمز باند رو ببینید، خودش ببینیدش، یک دریوسیه، این همه جا میره. آقا بدون معطلی و قبل از اینکه هوا تاریک بشه بریم برای رنگ سفیدمون. اولین کاری که باید بکنیم اینه که درب رنگمون رو دوباره باز کنیم. بچه‌ها این رنگ سفید من یه بار استفاده کردم و واسه اینم استفاده کردم که اون جای چوبی که میاد بغل کلبه رو من دیگه رنگ زدم از قبل. یعنی من و پدر خانم هم نشستیم، البته خودم که رنگ نزدم، پدر خانم هم رنگ زد بیشتر. چرا من اسم خودمو میارم، ولی اون رنگ زد خدا رو شکر. واسه همین رنگ سفید ما قبلا استفاده کرده بودیم یک بار. یه ذره میکس بکنیم رنگو قشنگ. بعد خیلی حواسم باشه که جایی که قرمز هستن رو به هیچ عنوان من سفیدشو نکنم. اگه سفید کنم دهنم سرویسه. و به آقا بریم برای رنگامیزیمون. لیتس گو. اوکی فقط مهران جان هر کی دوست داری، جان هر کی دوست داری گند نزن. مهران خیلی زحمت کشیدی برای رنگ قرمز، همین ضربه جان من گند نزن، جان من گند نزن، جان من گند نزن. و بله اوکی به حواسم باشه که سری نرم که نپاشه، ولی این اصلا خوب نیست. آره بچا اینی که در آوردم این برس اصلا خوب نیست. حتی برس که نیست، این ابر اصلا خوب نیست. برای جای خیلی صاف خوبه، به درد اینجا نمیخوره. بهتره که برس استفاده کنیم. آره اوکی الان برسی که ما داریم اینه که قبلا بچا ما اینو استفاده کردیم، یه ذره خشکه ولی یه ذره دیگه ازش استفاده کنیم. به احتمال زیاد با تجربه‌ای که من دارم از خشک بودن میاد بیرون، چون که یکم نم برمی‌داره و باید اوکی بشه. برس جدید دیگه ندارم. نو چقدر بد میشه. یه برس دوم بعد میگرفتم برای رنگ سفید، این کارو نکردم، الان دیگه گند زدم قشنگ. اوکی بچا بریم همینو استفاده کنیم، ولی قبلش من بعد اینو بردارم داخل بشورمش که آماده باشه. لیتس گو. خب آقا ما رفتیم اینو شستیم، با این ما اینجا دقیقاً کل گلبار رنگ قرمز زده بودیم و الان داریم سعی می‌کنیم که دقیقاً با همین اینجا رو رنگ بزنیم و لیتس گو. این رنگ سفیده خیلی چرته. تمام تلاشم باید بکنم که روی رنگ قرمز نیام. واه ولی از همین الان دارم تصور می‌کنم که چقدر این کلبه با این رنگ سفید اینجا بهتر میشه.
اصلا خوب نشد. اوکی یه ایده دیگه زد به ذهنم. بچه آقا ما این سری من رفتم یه دونه همین چیزای رنگامیزی دیگه آوردم و امیدوارم که با این بتونم خیلی تمیز رنگ اینجا رو بزنم و اوکی تا الان که بد نیست. این فکر کنم دیگه بهترین حالت رنگامیزی باشه. از این بهتر فکر نکنم بتونم با این تجهیزاتی که الان دارم درش بیارم. خب آقا تقریبا 3 ساعت از آخرین سکانس گذشت و ما بالاخره تموم شدیم. دلیل اینکه چرا اینقدر رنگامیزی تیکه سفید ما طول کشید این بودش که رنگش خیلی آبکی بود، یعنی اصلا غلیظ نبود. نمیدونم چرا، منم خوب اینو میکس کرده بودم ولی چرترین رنگی بود که من تو زندگیم دیده بودم. اصلا از این رنگ سفید من چرتر ندیده بودم. من زیاد رنگامیزی کردم، یعنی بار اولم هم نیست و رنگ قرمز بهترین بود، عالی بود، ولی این رنگ سفید خیلی چرت بود و من یه بار بچا کلا همه جا رنگ زدم و مجبور شدم دوباره رنگ بزنم و بار دوم ما اومدیم گوشه موشام رنگ بزنیم مجبور شدم کلا همه جا رو چسبکاری کنم. ولی خب بیاد مثلا اینجا رو ببینید بچا، مثلا این گوشا میبینید چقدر تمیز در اومده. این واسه اینه که ظرافت کار خیلی بالا بود و این ظرافت خیلی بالا، این دقیقه خیلی بالا باعث شد که کار ما ذره طول بکشه. الان ساعت 8 شب روز یکشنبه، روز تعطیلی توی آلمان، دیگه برای امروز کافیه. خدا رو شکر بچا ما با رنگامیزی تمام شدیم. میتونم امشب با خیال آسوده بخوابم و فردا صبح بعد بیایم و کلبه رو از بیرون کاملا تمامش کنیم. فردا میخوام کلا کلبه تمام بشه و این چوبایی هم که اینجا میبینید اینا همه باید خورد بشه. اخ دستم خورد به این. بچا این چوبام کلا باید خورد کنیم، همه رو بزنیم کنار کلبه و فردا بیایم و کلبه رو کاملا تمامش کنیم و فردا صبح هم کلبه تمام شده رو من به شما نشون میدم. ما بریم که سر زندگیمون رو بشوریم و بعد بخوابیم تا فردا. صبح روز بعدم فرا رسید و این شما اینم از کلبه چوبی قشنگ ما. خیلی خفن شده، خیلی عالی شده، یعنی قشنگ منو یاد چالش انسان در مقابل طبیعت 1 و 2 میندازه که این دوتا سریال رو توی سوئد گرفته بودیم و واقعا بچه‌ها من امروز صبح که از خواب بیدار شدم کافامو گرفتم تو دستم اومدم این کلبه رو دیدم، اینقدر انرژی مثبت داشتم که نگید و خیلی خفن شده. من عاشقشم و شما حتما نظراتتون رو برام توی کامنت‌ها بنویسید و بگید که نظرتون راجع به این کلبه چیه و اگه فکر کردید که ما الان تمام شدیم کاملا اشتباه فکر کردید. بچه‌ها اول از همه ما باید رنگ سفید اینجا رو مجددا بزنیم چون که رنگ سفیده نمیدونم چرا اینجوری شد، چوبه انگار رنگو خورده و این از اولین مشکلی که ما الان داریم. مشکل بعدی اینه که نگاه کنید بچه‌ها، رنگ قرمز کاملا خشکه ولی رنگ سفید هنوز خشک نیست. می‌بینید مثلا من دست بخوام بزنم به جایی دستام کلا پر از رنگ میشه و مخصوصا این قسمت یا کنید قشنگ معلومه که دیروز این رنگ از بس که دیگه خشک نشده بود یه جوری قطره داشته شور می‌خورد میومده پایین و این خیلی بده. و این رنگم که ما گرفتیم بچه‌ها چرترین رنگ دنیا بود، یعنی واقعا چرترین رنگ سفید دنیا بود. الان من از همین رنگ قرمزی که اینجا می‌بینید سفیدش هم سفارش دادم چون که این در عرض 1 ساعت خشک میشه. فردا و پس فردا و پس فردا متاسفانه بارون داره میاد ولی خب در آینده توی روز آفتابی مثل امروز مجددا یه رنگ سفید روش میذارم که تمام بشه. و قدم بعدی دقیقاً این چوبیه که اینجا میبینید بچه‌ها. این چوب ما الان باید بلندش بکنیم و خوشبختانه ما اینو در گذشته خوشبختانه رنگش کرده بودیم و الان رنگش خشکه ولی اینو من باید بلندش بکنم و بذارمش دقیقاً اینجا بغل کلبه. این چوب رو بعد اینجا بذاریم و مطمئنم که خیلی کلبه ما قشنگ میشه. لیتس گو بریم چوبمون رو هول بدیم بیاریمش این قسمت. خب آقا بالاخره تمام شد. این انبار چوبمون ما گذاشتیم بغل کلبه. چقدر قشنگ شد خداییش بچه‌ها. رنگش هم سفیده و خیلی ست شده با کلبمون. اینم از اولین چوب ما بچه‌ها. انبار چوب ما اینجا دیگه افتتاح شد و از این به بعد قراره که تمام چوبای خشکمون رو یا حتی ترمون رو اینجا انبارش کنیم و در آینده من حتی یه برنامه دارم که اینجا یه دونه سایبون هم براش بزنم جوری که اگه بارون چیزی اومد اصلا این چوبا دیگه خیس نشن. یعنی یه سایبون از اینجا قشنگ تا اینجا و خیلی باحال میشه به نظرم. یه نکته آقا، این تنه درخت ما من قسمت ریشه و قسمت پایینیشو نگه داشتم برای اینکه من بتونم از این به بعد روی این تنه درخت با تبر چوب خورد کنم. خیلی خفنه بچه‌ها. تو یه تبر بگیری دستت بام بام بزنی یه چوب خورد کنی. حالا که حرف از تبر شد بذارید تبرای جدیدمو بهتون معرفی کنم و اینم از شما و تبرای جدید من. یس آقا از این شروع کنیم. اوه چقدر سفته بچه‌ها. این تبر رو من خریدم 50 یورو و وزنش 2 کیلوه. وزنی که 2 کیلو داره به نظرم خیلی خوبه، مناسبه. و یه نکته رو بذارید بهتون بگم، برای خریدن
تبر، مخصوصا تبری که میخواید باهاش چوب خورد کنید، همیشه باید تبر رو اینجوری پایین بگیرید و تبر رو با آرنجتون صاف بگیرید و اینجوری دستتون رو بیارید بالا. اگر تونستید یعنی تبری که خریدید مناسبه، ولی اگه نتونستید یعنی این تبر برای شما خیلی سنگینه و نباید بخریدش. این اولین تبری بود که من خریدم. بچه‌ها خیلی باحاله، مخصوص چوب خورد کردنه و اینجاشم اگه دقت کنید باریکه و یه ذره کلفتر میشه که وقتی که میزنید توی چوب براتون شکاف بده و بازش بکنه. و تبرایی که اینجاشون اینجوری همیشه مخصوص چوب خورد کردنن. این از تبر اولیمون. تبر دومی ما، بچه آلمانی‌ها به این تبرها میگن چکش تبر. این اسم اینجوری داره، دلیلش هم اینه که فرمش خیلی شبیه چکشه، حتی اگه پشتشو ببینید اصلا خود چکشه و خیلی هم سنگینه. این 3 کیلوشه، یعنی 1 کیلو از این سنگین‌تره و این مخصوص تنه درختای خیلی بزرگه. مثلا تنه درختای خیلی بزرگ مثل اینو اول با این تبر میزنن میشکافنش و بعد که دیگه شکافته شد با این تبر خوردش میکنن. دوتاشون تبر خیلی خفنیه. نگاه کنید بچه‌ها، اینم 3 کیلوشه ولی گند زدم. وایس دوباره بریم. نگاه کنید. میتونم بیارمش بالا، یعنی برای من مناسبه. دوتاشون خیلی تبرای خوبیان و میبینید بچه‌ها، چون که 3 کیلوشه من خیلی آروم گذاشتمش اینجا ولی قشنگ تا اینجا توی چوب فرو رفت و این فقط به خاطر وزنشه. نگاه کنید، مثلا من حتی اگه یه دستی هم بزنم، نگاه کنید، این به خاطر وزنشه. این خیلی خفنه. و لیتس گو بریم با تبرای جدیدمون تمام این تنه درختایی که اینجا میبینید رو خوردش بکنیم. فکر کنم چند ساعتی طول میکشه و بعد از اون دیگه اصلا نیازی نیست من بخوام امروز تمرین کنم. قشنگ دهنم سرویسه. و کلبه که دیگه تمام شد. الان نوبت اینه که این چوبا رو آماده کنیم، بذاریمشون توی انبار چوبمون تا خشک بشن و یه ذره حیاتمون رو جمع جور کنیم. لیتس گو. خب به آقا، میران شکاف دهنده وارد میشود. لیتس گو. بریم با این چکش دارم میگم، خیلی شبیه چکشه. بریم با این تبر چکشی 3 کیلوییمون این تنه درختی که اینجا میبینید و خوردش کنه. و این نکته جالبم که بهتون میگم اینه که بچا این تبره با ما 33 یورو در اومد، ولی اون یکی تبره با اینکه 2 کیلو بود ولی 50 یورو در اومد. فکر کنم به خاطر فرمش بود. بچا این تنه درخت هم خیلی تره، خیلی خیسه و واقعا کار آسونی نیست، ولی از پسش برمیایم. اوکی، اول اصلا ما بعد اینجا رو بگیریم و چه صدایی داد، یه ترک خفن هم برداشت. ولی اصلا کار آسونی نیست، خیلی تره، قشنگ آب ازش میزنه بیرون، ولی از پسش برمیایم. یس بچه‌ها، این چوب خیلی چوب سفتیه ولی خب یه نقطه ضعف داره. یعنی هر چیزی تو زندگی یه نقطه ضعفی داره. نقطه ضعف این چوب اینه که من اگه روی خط همچنان با تبرم بزنم یه خط ایجاد میشه بالای چوب و اون خط باعث شکاف میشه و این دوتا چوبو که با هم اتحاد دارن از هم جدا میکنه. یعنی تنها نقطه ضعفش اینه. میبینید خطمون داره کم کم تشکیل میشه. اوکی، خیلی نزدیک شدیم. بعد لبه بزنم. جای خوبی زدم. شکافمون داره ایجاد میشه قشنگ. خیلی سفته خودش. خب ما بالاشو کاملا تیکه تیکه کردیم ولی بهتون میگم خیلی عمیقه و خیلی هم تره. چوب تر به همین آسونی نمیشکنه، واقعا نمیشکنه، خیلی بهم چسبیده. خب دوبار دیگه. یس و تمام. اوکی شد بچه. خب آقا داخلش تره واسه همین بود که اصلا جدا نمیشد ولی خب موفق شدیم. Let's go. اینم نصف کنیم و دیگه تمام. Left the big city for the simple country life. Found myself a woman that it took for me to be my wife. I was working on the ground come the sun up to sundown. Hey, I'm trying to make a reputation for a man inside this town. Hard as I try, maybe I just can't. I ain't no up and kinda leaving me. خب آقا ما بالاخره تمام شدیم. تقریبا 2 ساعت و نیم گذشت. کمرم داره میترکه ولی بالاخره تمام شدیم. و اینم از شما و نتیجه کار. بچه‌ها تونستیم 2 تا قفسه‌ها رو پر چوب کنیم. یعنی هر تیکه چوبی که اینجا میبینید بابت هر کدومش من حداقل 2 بار تبر زدم و دیگه خودتون حساب کنید چند تا چوب اینجا هست و چند بار من این تبر 3 کیلویی رو بردم بالا سرم و زدم به این تنه درخت تا بتونیم این همه چوب به دست بیاریم. فکر کنم به اندازه دم حاضوخه داریم و از اونجایی که دیگه این دیگه جا نداشت من بقیه‌اشون رو نتونستم دیگه خورد کنم. دیگه اصلا جا نداریم برای اینا رو میذاریم اینجا که بعدم که اینجا یه ذره جا خالی شد بتونیم اینجا انبار کنیم. یعنی واقعا من خودم از 10 بهش 10 میدم بچه‌ها. انبار چوب دقیقاً بغل کلبه عالی و رنگ انبار سفید، ست با این ستونای بغل کلبه، خود کلبه قرمز. اصلا سوئد آوردم آلمان، واقعا سوئد آوردم توی آلمان. نگاه کنید این کلبه‌های اطراف هیچ کدوم قرمز نیستن بجز مال من و مال همسایه و خیلی باحال. من واقعا همین امروزم که داشتم کار می‌کردم احساس می‌کردم دوباره رفتیم توی سوئد. نمیدونم ولی نظر شما راجع به این کلبه جدید ما چیه؟ از 10 بهش چند میدید؟ و یه نکته خیلی خوب دیگه هم بهتون بگم بچه‌ها، همسایه روبروی من امروز اومد بیرون گفت وای می‌بینم چقدر تو زرنگی. گفتم آره دیگه من هر روز اینجا مجبورم کار کنم و اومد کلبه خودش هم رنگ قرمز
قرمز زد. گویا یه ذره رنگ برام مونده بود مال 4 سال پیش و خدا رو شکر خشک نشده بود. اومد پشت کلبه خودش هم قرمز زد، سقفش هم اوکی کرد. یعنی امروز این کارو نمیخواست بکنه. داشت میدید که من اینجا دارم چوب خورد میکنم، گفت ببین تو هر روز دارم میرم میخواد زرنگی، منم واقعا انرژی دارم میگیرم. و اومد چه میدونم قوطی رنگش آورد، یه کلی با من هی صحبت میکرد در حینی که هم خودم هم خودش داشت کار میکرد و پشت کلبه‌ش هم رنگامیزی کرد. بچا نمیدونم، من فکر کنم تقریبا 6 تا 7 روز شاید هم بیشتر مثلا همین رنگامیزی این کلبه قشنگ 3 روز کار داشت. سرجم بخوایم حساب کنیم نزدیک به 10 روز زمانمو گذاشتم تا این کلبه رو هم از داخل هم از بیرون بتونیم از 0 تا 100 بسازیمش. و این خونه جدیدی که من خریدم فکر کنم خیلی بیشتر از اینا کار داشته باشه، ولی مطمئنم که از پسش برمیام و بهتون قول میدم که تا سال دیگه وقتی که شما این خونه رو ببینید اصلا احساس کنید اومدید یه جای دیگه، اصلا این خونه رو دیگه نشناسید. بچه‌ها حتما نظرتون برام راجع به این کلبه بنویسید. عشق منید، عشوه‌گرید و کانال منم سابسکرایب کنید تا یه ذره خستگی از تنمون در بیاد. تا یه ویدیوی دیگه، بای بای.